به نام خدا. ما قصد داریم در این ویدیو آموزشی اندازه‌گیری مقدار سلولوز رو به روش کوشنر برای علاقه‌مندان توضیح بدیم. در روش کوشنر ما ابتدا اقدام به آماده‌سازی نمونه و محلول مورد نیاز می‌کنیم. سپس اقدام به استخراج با استفاده از محلول اسید نیتریک و اتانول 98% می‌کنیم. بعد از این استخراج اقدام به شستشو و رسوب مواد و در ادامه توزیع مواد به دست آمده و نهایت محاسبات اندازه‌گیری را ارائه خواهیم داد. تجهیزاتی که در این روش و موادی که ساخته میشه شامل پودر ماده لیمو سلولوزی عاری از مواد استخراجی هست، بشر برای خشک کردن ماده نهایی به علاوه بالون 250 سی سی، اسید نیتریک 65%، اتانول 96%، پمپ خلا، قیف بوخنر و ارلنمایر مربوطه، همراه مبرد برای خنک‌سازی و در نهایت شعله و تجهیزات مبرد خواهد بود. در ابتدا ما نیاز هست برای آماده سازی محلول الکل اتیلیک 96% رو به علاوه اسید نیتریک 65% به نسبت 4:1 با هم مخلوط بکنیم. برای این منظور طبق استاندارد متداول کوشنر 80 میلی لیتر الکل اتیلیک به علاوه 20 میلی لیتر اسید نیتریک رو با هم در یک استوانه مدرج 100 سی سی آماده می‌کنیم. برای آماده سازی پودر هم ما ماده لیمو سلولوزی رو پس از استخراج کامل مواد استخراجی از مش 40 عبور میدیم و باقی مانده رو مش 80 رو جمع آوری می‌کنیم. همراه با اینها ما نیاز به بالون 250 هم داریم و استوانه مدرج که استوانه مدرج برای برداشتن الکل و اسید نیتریک استفاده میشه. خب برای عمل استخراج ما لازم هست که ابتدا معادل 2 گرم پودر عاری از مواد استخراجی که قبل آماده کردیم و با دقت 1/10 میلی گرم توزیع کنیم و داخل بالون 250 سی سی بریزیم. بعد از اون محلول ترکیبی اسید نیتریک و اتانول رو به آن اضافه کنیم. پس از آن مبرد رو بالای بالون طبق شکلی که اینجا میبینید سوار میکنیم و از طریق شعله گاز یا هر عامل دیگه میتونید جایگزین استفاده کنید اقدام به حرارت دادن محتویات داخل بالون میکنیم به طوری که این محتویات شروع به غلیان کند. عمل غلیان بایستی به مدت 1 ساعت ادامه پیدا کند و همزمان مبرد بایستی فعال باشد تا بخاراتی که از داخل بالون تبخیر میشه مجددا به آن برگردد، سرد بشه، خنک بشه و به آن برگردد. همونجوری که گفتیم 2 گرم پودر رو به علاوه 100 سی سی حلال مواد غیر سلولوزی ما داخل بالون مدت 60 دقیقه انجام میدیم. پس از 60 دقیقه برای عمل شستشو لازمه که ما با استفاده از پمپ واکیوم و با استفاده از قیف بوخنر کاغذ صافی محتویات غلیان رو فیلتر کنیم و در نهایت با مقدار اتولون حدود 10 سی سی اون رو دوباره شستشو کنیم. محتویات رو مجددا به داخل بالون 250 برمیگردونیم. همون مقدار مثل محل اول بهش حلال اضافه میکنیم و اجازه میدیم 1 ساعت دیگه این غلیان کنند. پس از پایان مرحله دوم
ما اقدام به برداشتن مبرد، قطع جریان آب و اجازه میدیم محتویات داخل بالون تبخیر بشه تا اینکه به کمتر از 100 cc برسه. اون موقع ما میتوانیم خدمت شما عرض شود که محتویات رو داخل بشری که از قبل وضع شده قرار بدیم و بعد از اون سعی میکنیم چیزی داخل بالون باقی نمونه. این محتویات داخل بالون رو داخل آون قرار میدیم به مدت شبانه روز تا خشک بشه. تا پس از خشک شدن آن داخل دسیکاتور میگذاریم و پس از سرد شدن بشه رو مجددا وزن میکنیم. اختلاف وزن پس از خشک کردن و قبل از خشک کردن رو یادداشت میکنیم که برای مرحله بعد استفاده خواهد شد. در این مرحله ما اختلاف وزن بشر اولیه و بشر خشک رو بر وزن پودر عاری از مواد استخراجی که 2 گرم رو تقسیم میکنیم و نتیجه رو ضرب در 100 میکنیم به عنوان درصد سلوز کوشنر برای ما محاسبه خواهد شد. امیدوارم که این ویدیو توانسته باشه کمک بکنه تا علاقه‌مندان درک خوبی رو از روش اندازه‌گیری سلوز به شیوه کوشنر بیاموزن. موفق و مؤید باشید.